نفر رو جمع کنم بخیر صبح حرکت کنیم بریم دیگه هرچی بسته که فایده نداره منو بالا جان شما جوره دیاره هستیم شکر زنده باشی بفرمایید دیار شما هستم شما من لالا قوچاق برم ترکیه لالا قوچاق بر همون لالا ترکیه لالا ترکیه بفرمایید به خونه گیلاس چای زنده باشین هستم پیار شما بله به خونه یا خب میشه که عده پوینا صدا کنی کار چیزی داره ها دیگه خب صدا میکنه چی کار شد دیگه هیچ دیگه بخیر خوشی اگر زنده بودیم صبح ساعت 4 صبح بخیر حرکت میکنیم ها دیگه نفرام هم آماده شده بخیر هم بر خبر کردم که بام 4 بجه صبح آمادگی خوب بگیرم بخیر حرکت زود نیه نه دیگه چیز زود هر چیز زودتر برم بیتا پیاره خور یاد نکنم من بابا یاد خود گلک یاد نکنم بابا جانم پیار تو که بخیر اونجا سر نشه با 100% پیار تو با ما زنگ بزنه که بچه منم بیار با تو هم خود خودم میبرم ها برو اینجا کار کن چی میگی اسمش چیه نورالله قوچاقبر نورالله قوچاقبر سعی کن یک گپ به شما میگم گرچه همه شما بلدین بازم به پیار به برار خیلی حواس شما باشه که من هم دیگ میارم تا اونجا به سرشین چی بگم دیگه روز تاشون گریه میکن تا شما به ترکیه سرشین خیلی رای قوچاقی سعی کن چی میگم این روز اول منیه بفهمیدی صحیح بازم میفهم ما پیار بابو با چی ما می کاری بودیم اول به شما به خدا سپردم برو دل جمع برو پیار خوردی هم به شما همین تو راحت خیلی حواس شما باشه اونا رو می تو راحت میبرم نیه که مگر اینگار که به می خونی خو خواه با برار و گیلک و خیلی حواس شما باشه بیچاره خود کش کردن نمیتونه به زور برو دل جمع باشه همه جگ میکن برو جگ خوب میفتیم خونه گلاس چای سلامت من مگر برم یک کدی تو دیگه مست اونا رو هم بگم که اومدگی خو بگیرم باشه بابا بابا باشه بابا بیا بابا بیای بابا قوچاق بر بیا ماده میای ماله چیکار کنیم دیگه من به هر پیری که میام 10-20 نفر میت خود خو میبرم تا حالی که از من ناراض نشدم همه خوشم خیلی بنی سلام علیکم خوشتونی خیریات بخیر جان شما جور خیال هستی خیریات بخیری شکر الحمدلله صبح دیگه بخیر خوشی خود شما به 4 بجه صبح حرکت می بخیر صبح 4 صبح حرکت یک دیگه شما دیگه خودی خو بار اضافی دیگه مگر ور نداری لاقل یک دستک رختیم هم دست شما باشه بس دیگه بیشتر نماید یعنی دیگه چیزی هیچ چی دیگه بکار هیچ چی دیگه نماید ها بفهمیدیم یک دست رخت با خود داریم یک دست رخت هم بچه خود دیگه خلاص خوبه گفتین یعنی ساعت 4 بجه 4 صبح بخیر 4 صبح بله خوبه چش حسین بیاین جاش بسته کجا میرین زنده باشین برون کامل گلاس چای دم چاش یک دو نفر دیگه هم هستم اونا رو هم بگم آماده کنم بخیر بریم ما دیگه دل جمعون بخیر بیلا بابا صبح حرکت نکنه میری بخیر حرکت نمی چیکار میشی خدا خدا بابا بخیر گمته بخیر سلامتی سرشین بخیر بریم بابا عشق تو افتخارم وطن در جان نثارم وطن خاک پاک از عشقم وطن گلشن ماما صبح در سرا شما بیایم چری گیلا کی؟ چری مرتکی ترکیه مرتکی ترکیه همه مرتکی که قوچاق قوچاق بره خوب بیا ماده به در سلام ما خیلی بودم خوب بابا ما صدا که گفتک بده دویده برو به کجیر بگو که بیا مدن عباس هم گفتک که گپ زده منه که سو وقت میگه ساعت 4 بجه و 10 دقیقه حرکت میکنه نه گله جو به در سلام ما بیام واسه که برارمه گفت یک نفر رو هم آماده کردم که جو به خیر خوشی صبح ساعت 4 بجه حرکت که میری خودافیزی خودی قوم و خیش و نفته کنه بیره بگو کلک تو کنده شو میشه ما برم کجا بری؟ کجا بری؟ ما برم در سلام چی؟ زمین بیا در سلام و در شاگل خاطر گاهی وقتی به دو سالت اوی می آوردم بعد کنم مثل ری چیزی بده خب برو بکم امید به خدا شاگل برو حالا به تو بگفته گاه دیل به ما بگو ما آمدگی خود بگرشتون دیلا به ما گفتن چیز میگی و نداری گفتم خوبه تو همی چی و نداری رمضان نای هم بگو برو من خبر از اون ندارم شاید بگفته باشه خوبه آخی بعد ساگه دارم در شاگل کی بنانه؟ سلام علیکم منده نباشه
و علیکم بیشتر هستیم خاله جان خوبه خیلی وقت جان شما جور تیار هستیم این رو با وقت بدی بشکا به چی مهم داره نمای مال فلان دیگه برو نه دیگه ابوشکه نمیگم مدر شاگل چی می من دیگه گفتم اگه شما گپ سخنی از من شنیدیم مر به بزرگواری خود سلت نه مر به بزرگواری خود مر ببخشیم من دیگه به خیر خوشی به شهر کشور ترکیه رو میرم سبا بخیر تو نه من مسخره میکنی گردن شما بند بشه اگه لنگ و دروغ بگه رشته به ترکیه می تو چی میگی ما و بابام میریم رمضان ناینای میره و کجیرم میره خود تو که بری نانکی اینجا گاه بیاره بنی سر آمینا ما به عباس میگم همه پولی که به ما میدادیم بشکی افریقیه بفهمیدیم کمپلا شمال بشیره دونه 12 ریپیه مینا عباسی کار میکنه میشیره کمپلار بشکا شما رو سر نل او میکنه اچا پمپا ازی برای میاره ولی شما پول بزو بدیم دیگه ما گفتم اگه شما میشه که مثلا سوقتی سر چیزی به کسماسی به قوم خیشی به من رای میکنیم خود حفیظی کنم خود شما حالی کنم دیگه پیش منیه دیگه باشه که شاگل بیای بازی میستونه نمازگار رای میکنم دارم سر شما کی می بری ننه فقط به خیر خوشی شما دیگه دمی که خویم 4 بجه دیگه دمی که شما خویم خاله جان یک چیز دیگه خاله مدر شاگل گوش کشی من چی میگم من میگم که کمپلار گاهی وقتی که عباس بشیره بشکا شما رو او کنه سلطار او کنه منطقه پولار به دست از اون ندیم به ما حواله کنیم تو چی میگی نه عباس کی به حرف میکنه اما روزایی که تو ناجور بدی یک رو فدیو دفعه بیام هم سر شما عباس کمیت کارا نمیکنه نه او میکنه خاله جان فقط به دست پولار به دست از اون ندیم که او گردن مرغ میخوره خب بابا جان میکنیم تا روزی با بیایی نه حواله دیم به من بیشتر حواله دم رای کنیم به شهر ترکی رای کنم این نه توی خداحافظ اگه گپ سخن شنیم گریه نکنیم برات من نه با خدا تو خوب بودیم اینجا که چی می دیگه هم دیکونی باری تو رای میکردیم به حرف میکردیم میریم دیگه خدا میدونه حالا به حرف کنیم بولمی غله نبودون دیگه خاله جان خداحافظ خاله تو نووت همی غله بودی تو بری نووت همی غله میره زنده باشیم من بخیر خوشی پول جمع میکنن دختر خود عروس نکنین دیگه برو خاله برو خوبه بفهمیدی چند سال بعد میای بخیر بخیر 28 سال بعد بخیر میان گلگوته از من دیگه خاله برو بخیر باشی خاله برو ما گلگوته عروس نکنین که شما نابهیلم برو خاله برو بیا تیز بیا
چند دقیقه راه مونده؟ بیا چند ساعت میشه راه؟ بابا جون راه کو بریم تو مگر شما رو به کیف تکون تا اینجا بیارم از کی میشه ما برای خبر داری؟ نه دیگه مثل تو خونه ما گفتی تحریک بیت که گیراوت مثل خونه نانه بابا 24 ساعت میشه ما اینجا میریم. تمرار رو دیگه مله خونه تو فقط قیافه تو بس هنر میمونه تو من میتونم کش کرده لاغر کنی کاکاچو مامان تو یه وقت کجای ما یه وقت تو به وا کار نداری علمی جا استراحت شمونه استراحت میکنیم ما شما میام چیز میکنیم کارکات کنیم بریم تو اینجا کجای اینجا سکو تو مومو بگو سکو همین دریا رو میبینی باره تو باره دریا رو میبینی کشتر یا نه تو باره دریا کاست ترکیه نه بابا گوشنگی به ما چیش مونده گوش کن تو وسط همین دریا تو باره بجام ترکیه این باره بجام علی خو حال ما رو خور به ترکیه بشوری بیا به تو کاکا گپ موف میزنی تو نمیگی که به ترکیه سر شما ما دیگه دریایش ترسیم ماما جان شما آدم قانونی میشه گپ که بگی بچه‌ها بگو شاید بالا خرطی نیه من خود قایقا هم که امونگی میکنم گپ میزنم خودی از اینا میاد شما همین دوبار میذارم میبره تیم میکنه بزی برمار همین 5 دقیقه قرار حال بدید نون چیزی به ما بیار آخه ما غیر ماس دیگه چی نبید که تو بدی میگی ما چون شما مرغ سوخری میدم چی میدم کمی رو بخورم چرا حالا رو بخورم ما مثلا درک نداره از اینجا تکون نخری که تو رو گیرم بابا دشتری خوب طبیعه ولا شوری برکه قایقار گپ زنه بابا نوروزی نه هم از دست شما نه این قیافی رو به قچاق بر میخوره گفته من همه شناس دارم ما چی خبر داشتیم که این که آدم میاد این ایریا که ما سوال شد بتا قالق چی بتا بابا بتا قای کی؟ قای قالق قای حالا قالق تو چی گفته گیر لگ به ترکیه میری میرم تو اینجا لفظ یاد گیرم هوشیار چی لحظه ادولا لحظه بار مثلا یاد خوش به خاطر خوندن لفظ همین لب فرسیل تو کسی حل نمیفهمه چی خیلی بگیر تو بگیری بازگی چیزه هیچ تو میلیلا هم بهش قچاق قچاقا میلیلا اشتی میده بزگو همون نوروزی به یک دندسوار 10 دفعه به ترکیه میایه دوباره بزنیم یک گنده ساقه به ترکیه هی عباس با ما گفته اگر گرفتی رو بینجگاه که سر شدی هیچ گفته نری به تدریا بابا دل ما با عباس بشوخید چرا؟ گفتم عباس بیا برم چند گفته از برار پیشی ایمون میشی گفت مگرم بدوی یک سره بدوی تو هم که برسیدی گفته اگرم که برسیدی به می یک گوشی لسپی ریتو این از چند روز میگن اشتا مرغای اشتا مرغنینا دریای دیگه گیلک دریای نه دریای که به خود ترکیه تو دریا استانبول نه چی ببینی بکدو گردنه نون میره لام خوبه گرفتیم بچه‌ها میفهمید چی من دیو باشه با تعال فرمایش میدم که بتونین هم بیاره بابا شما گفتین تر هرچی به شما میدیم بخورید هیچ چی درک نداره گوش کسیم چی میگم فقط میگی این بار سعی کنی بو مردم گوش کسیم چی میگم
امشب جا شما همینجیه از اینجی تکون نمیخوره چه اینجی بفهمیدی؟ میمونی؟ امشب خود شما همینجیم صبح بخیر خوشی 4 بجه صبح خود شما از اینجا حرکت میکنیم به تاریکی اینجا سنگ بخوره چی بخوریم؟ سنگ بخوره شما نونمونی پیدا میکنم هرچی که به می چند چای پیدا خیلی کنی بریم. سعی کنیم چی میگم همین تا کوهایی که ما شما تقبل نشدیم مولی 100 تا کوه می رد برات دگم داره بابا اینا بعدا از این کوه که تیر شدیم میرسیم به لب دریا دریا کجا؟ دریا ترکیه دیگه نه بابا ترکیه ها؟ سا کوه می تا کوه که تا شدیم بالا شدیم همین تا کوه دیگه به جلو داره بابا به دو کتیر شدیم همه ساکا خوب پتر کردی خوردنی ها خوب کامی نداره خیره بفهمیدیم چی میگم از این تکون نمیخوریم اگر هر کدوم شما از همدیگر خطا خوردیم گومه بگم برات شما نمیکردم وقت از این گپ هم نمیکردم من میرم تا غسلا سعی کنم بلکه یک نونی به شما پیدا کنم بیارم یک دکون چیزی باشه خیلی ها همینجا قرار استراحت کنید